سلام به همه دوستای عزیزم. امروز براتون یه غذا خیلی جذاب درست کردم. کباب لقمه‌ای سفالی. اصلش به این صورته که توی این ظرفای سفالی درست میشه و روش هم با خمیر لواش پوشیده میشه. بیایم ببینیم براتون چی درست کردم. این کباب لقمه‌های سفالی به نظرم غذای خیلی شیک و دلچسبیه. خیلی هم متریال نمیخواد. حالا من اینجا چون خورد ریز چیندم شاید به نظرتون زیاد بیاد. اولین چیزی که ما احتیاج داریم برای درست کردن سس این کباب لقمه ها این بادمجونا و گوجه و پاپریکای کبابیه. من 3 تا بادمجون دلمه‌ای، 2 تا گوجه فرنگی تقریبا درشت با 3 تا فلفل پاپریکا رو گذاشتم توی فر. کبابی شده. الان هم خنک شده که من پوستاشون رو بگیرم. اینا در واقع این تیست اصلی این غذا هستن. حدودا 500 گرم گوشت چرخ کرده دارم. من گوشت بدون چربی استفاده میکنم، ولی خب بسته به ذائقتون میتونید گوشت چرب هم استفاده کنید. میخوام داخل این کباب لقمه ها از پنیر استفاده کنم. پنیر پیتزا میتونید استفاده کنیم و من از موزارلا دارم استفاده میکنم که خردشون کردم. یکم از آب گوجه فرنگی، پوره گوجه فرنگی دارم استفاده میکنم. حدوداً یه نصف لیوان. شما میتونین به جای این از یه قاشق رب گوجه فرنگی استفاده کنید. یه دونه پیاز متوسط رنده شده هست که آبش رو گرفتم که به داخل این گوشت میخوام بزنم. ادویه هم هست. میزان ادویه رو حتما توی کپشن براتون مینویسم. پودر سیر، پودر پیاز، فلفل قرمز یا پاپریکا یا پول بیبر میتونید استفاده کنید. زردچوبه و فلفل سیاه هست. یکم پودر زنجبیل دارم. از بیکینگ پاودر بعد استفاده کنم. یکم نمک. اوکی، غذا همون نمک احتیاج دارن و پیازی که باید اینا رو با هم سرخ کنم. این قسمت هم برای درست کردن اون نون خوشگل که روی این قشنگ کشیده میشه باید براش خمیر درست کنیم. اینم برای اون خمیره که روغن و آب و ماست و بیکینگ پاودر و آرد هست. میزانش رو توی کپشن براتون مینویسم. دستور پخت در واقع لواشه. خیلی آسونه. اول از همه بریم که من اینایی که کباب کردم، بادمجون و گوجه و پاپریکایی که کباب کردم پوست بگیرم، کات کنم، برگردیم بقیه رو با هم درست کنیم. پوست اینا رو گرفتم. قبل از اینکه اینا رو بذارم توی فر، من اینجوری روی هم بادمجونا هم روی گوجه فرنگی برش داده بودم رو پوستشون. اینطوری خیلی راحت تر میتونید پوستشون رو بکنید. حالا باید اینا رو حسابی با چاقو له کنیم، ساتوری کنیم قشنگ همه رو با هم. پس 3 تا پاپریکا، 2 تا گوجه فرنگی با این 3 تا بادمجون دلمه‌ای و حسابی اینجوری چاپ می‌کنیم. خب من یکم روغن به این تابم اضافه کردم. یه دونه پیاز متوسط دارم که خرد کردم که این روغن سرخ می‌کنم. من اضافه بر این یکم من پیازا سرخ شده بعد بهش اضافه میکنم. طعمش رو خیلی بهتر میکنه. 3 تا حبه سیر دارم. این 3 تا حبه هم قشنگ
خورد میکنم ریز، یا میتونین رنده کنین. این سبزیجاتی رو که الان من درست کردم توی فر درست کردم، ولی اگر بتونید روی زغال یا شعله کباب کنید عطرش خیلی بهتره. مثلا عطر بادمجون کبابی اونطوری قشنگ در میاد، خیلی خوشمزه تر میشه. خب یکم که این پیاز تفخور سبک شد و من روی روغن، این سبزیجاتی که الان من خوردشون کردم و بهش اضافه میکنم. خب پیازه یکم سرخ شد، سبک شد. من اول این سیرایی که خورد کردم رو بهش اضافه میکنم و بعد این سبزیجاتی که قشنگ خوردشون کردیم. هم که عطر سیر بلند شد نذارین سیر بسوزه. بهش اینا رو اضافه میکنید و میذارین قشنگ با هم دیگه سرخ بشن و روغن بندازن. و ادویه‌ای که داریم حدوداً یه قاشق چایخوری زردچوبه هست، فلفل پول بیبر یا فلفل قرمز میریزم، حتما فلفل سیاه میریزم بخاطر اینکه عطر خیلی خوشی داره فلفل سیاه. پودر سیر خیلی کم چون تو خودش سیر داره و پودر پیاز. اول این ادویه رو همین گوشه یکم سرخ میکنم، بعد قاطی بقیه مواد میکنم. خب این سس اصلی این غذا هستش که باید قشنگ سرخ بشه با پیازایی که داریم و روش روغن بندازه. من یک کم دیگه که این یکم سرخ بشه بهش پوره گوجه فرنگی اضافه میکنم، حدود نصف لیوان. ولی اگر دوست دارین میتونین بهش یه قاشق رب گوجه فرنگی استفاده کنین. حالا من خودم چون خیلی رب گوجه فرنگی زیاد دوست ندارم توی غذا طعمشو، دارم من پوره گوجه استفاده میکنم. خب بذارین که اینا با هم دیگه یه کم سرخ بشه. به وقتی که روش روغن انداخت آب گوجه هم اضافه میکنم، میذارم که با هم جا بیفته. همونجور که میبینید یکم روی این الان روغن انداخته. من این نصف لیوان پوره گوجه فرنگی که داشتم بهش اضافه میکنم الان و پیاز داغ. این به نظرم خیلی خوشمزه ترش میکنه و نمک یکم که این آب گوجه فرنگی و متریال با هم دیگه پخته بشه جا بیفته، سسمون آماده است. تو این فاصله من میرم که این کباب لقمه رو درست کنم. خب برای درست کردن این کبابای لقمه‌ای من حدوداً 500 گرم گوشت دارم، یه دونه پیاز متوسط رنده شده که آبشو گرفتم، نمک و فلفل و زنجبیل بهش اضافه میکنم، از هر کدوم یه قاشق چایخوری، بیکینگ پادر دارم اونم یه قاشق چایخوری و کمی آب معدنی گازدار یا سدای بدون طعم کم بهش اضافه میکنم و خوب اینا رو با هم ورز میدم. بیکینگ پادر و آب معدنی گازدار باعث میشه که کباباتون قشنگ هم آبدار بمونه هم که در این حال نرم و پوچ باشه. من این گوشت رو حسابی ورز دادم. یه
یه نکته‌ای که توی ورز دادن گوشت چرخی میخوام بهتون بگم، البته این گوشت من گفتم بدون چربی هستش، ولی اگر که گوشتتون چربی داره، حتی برای درست کردن کباب کوبیده با چنگ زدن هیچ وقت گوشت چرخی رو چنگ نزنید، ورز ندین به این صورت، چون که تمام چربی گوشت به انگشتاتون میچسبه و اون چربی که باید در واقع آبدار بودن این کباب هست و داخل گوشت باشه به دستتون میچسبه و از بین میره. حالت مشت بکنین دستتون رو و اینطوری گوشت رو ورز بدین که چربی داخلش بمونه و به دستتون نچسبه. خب حالا من باید این کوفته لقمه یا رو شکلشون بدم. یه گرد توپی کوچیک در میارم ازش، یکم بازش میکنم چون میخوام داخلش رو پنیر بذارم. میتونید بدون پنیر درست کنید. حالا من چون خودم خیلی پنیر دوست دارم، تو همه چی دوست دارم پنیر باشه، میخوام که اینو توش و داخلش رو پنیر بپیچم. این غذا رو هم میتونید با برنج میل کنید، هم با نون، هر جفتش اوکیه، مخصوصا این سبکی که من دارم میپزم و روش در واقع نون لواش داره. سبک جالبیه. به این صورت من این کباب لقمه رو درست میکنم، میذارم کنار تا بهتون بگم باید چی کار کنیم. به این کباب میگن کباب سفالی، کباب لقمه سفالی، برای اینکه توی ظروف سفالی سرو میشه، حالا به فرمای مختلف، ولی حتما نباید تو ظرف سفالی درستش کنید. شما میتونید تو ظرفای پیرکسی استفاده کنید درستش کنید. من امروز میخوام تو جفت اینا درست کنم که بهتون بگم توی جفت اینا قابل درست کردنه. خب برای درست کردنش اول از این سوسی که درست کردیم داخل این ظرف میریزیم. خب کل ظرفمون رو از این سس خوشمزه‌ای که درست کردیم به این صورت پر میکنیم. اینم به همین صورت. حتی میتونید توی پرکس بزرگ کمر درست کنین که راحت تر باشه. ولی خب من چون امروز میخواستم جلوی دوربین بهتون بگم که این کبابای سفالی چجوریه، در واقع توی ظرف سفالی دارم درستش میکنم که میتونین داخل فر قرارش بدین و هم توی ظرفای پرکسی که مخصوص فر هستش. اوکی. خب حالا این کباب لقمه هایی رو که درست کرده بودیم روی این مواد قرار بدیم. حالا فرتون رو قبل گرم کنید، اینا رو داخل فر بذاریم و اجازه بدین که این گوشتای لقمه کبابای لقمه که درست کردیم حسابی توی فر کباب بشن. توی این فاصله هم میریم تا خمیر نون لواش رو درست کنیم. خب بهتون میخوام یه خمیر عالی نون لواش یاد بدم. پیمانتون هر چیزی که هست، من از این لیوانا استفاده میکنم. این لیوانا دقیقاً اندازه یه پیمانه استاندارد پیمانه‌ای هستش که استفاده میکنیم. برای 2 پیمانه آرد من 2 پیمانه آرد دارم. اندازه این یعنی لیوانم 2 بند انگشت کمتر آب گرم دارم. آب گرممو اضافه میکنم به این و اینجا نزدیک 2 پیمانه آرد هست، البته یکم بیشتر چون من برای سطح کارم هم ازش استفاده میکنم. آردو بهش اضافه میکنم، یکمش رو نگه دارم. 1 قاشق چایخوری نمک دارم. 2 قاشق غذاخوری ماست که من تمام این میزان
این چیزایی که احتیاج داریم برای درست کردنش رو حتما توی کپشن می‌نویسم. نصف قاشق چایخوری بیکینگ پاودر احتیاج دارم و حدود 1 قاشق غذاخوری روغن. اینا رو حسابی با هم مخلوط میکنیم و بعد من روی سطح کارم برمیگردونم که حسابی ورزش بدم و یه خمیر خیلی خوبی درست کنم. من یه خمیر کاملا نرم که به دستم نمیچسبه الان به دستم اومد درست کردم. خوب ورزش بدین و اینو نگه میدارم تا کبابا پخته بشه، روشون قشنگ گریل میشه و بعد بهتون میگم که با این خمیر باید چی کار کنیم. من یه نیم ساعتی اینا رو گذاشتم توی فر. روی کبابام قشنگ گریل شده. این پنیرایی هم که داخلش گذاشتم آب شده اومده بیرون، خیلی هیجان انگیزه. حالا روشو میخوام با خمیر نون لواش بپوشونم که دوباره بذارمش برای 5 دقیقه توی فر که نون روش هم بگیره. خب من این خمیرم که داشتم 2 تیکش کردم، به 2 قسمت تقسیمش کردم. حالا باید اینو بازش کنم. خب من خمیرم باز کردم. حالا این خمیر رو روی این تابه به این صورت میکشم. اضافه‌شم با چاقو دورشو میبرم. میتونیم با یک کم آب این خمیر رو به تابتون دور تابه بچسبونید. خب من این خمیر رو اینجوری کشیدم روی این ظرفای کبابایی که داشتم. روشون رو یک کم با آب خیس میکنم چون میخوام روشون رو کنجد بدم و یک کمی کنجد و دونه سیاه دونه که خوشگلش میکنم. این خمیر نون لواش بسیار خمیر خوبی است. همین نونای تقریبا میتونم بگم خمیر نونای عربی هست که وقتی میتونید روی تابه اینا رو بذارین که بینش باز میشه و پف میکنه وسطش. این از این خمیر در واقع اون نونا هستش. من یک کم از این. من در واقع با این اسپری آب، یعنی آبی که میپاچم به خمیر، این دونه‌های کنجد و اینا رو به این میچسبونم. خب من دوباره اینو میذارم توی فر و اجازه میدم که این خمیر نون لواشمون تبدیل به این نون جذاب بشه. وای ببینید چقدر اینا جذاب شدن. همین الان از توی فر درشون آوردم، خیلی داغن. روشون رو یکم روی این یکی رو یکم کره مالیدم، یکم که ساده برای کسایی که دوست ندارن خیلی چرب بخورن. خیلی غذای جذابیه. البته من بگم این خمیر لواشی که روی این دادم حالا اضافه کاریه، ولی خواستم به صورت سنتیش این کباب سفالی رو درست کنم. تمام کباب سفالیا به این صورت سرو میشن اگر توی رستوران ها برید. امیدوارم از این رسیپی خوشتون اومده باشه و توی خونه درست کنید، از
خوردنش لذت ببرید. یادتون نره توی کانال من سابسکرایب کنید و اینجوری میتونید منو حمایت کنید. تا ویدیو بعدی و رسیپی بعدی، خدا نگهدار.